نیروهای امنیتی ولایت بغلان ساحه‌ای که پایه‌های برق وارداتی در آن تخریب شده بود را به تصرف خود درآوردند. عبدالرشید بشیر آمر امنیت قماندانی امنیه ولایت بغلان ناوقت روز جمعه به خبرنگاران گفت آنها این ساحه دند شهاب الدین را طی عملیاتی که از چند روزی بدین سو جریان دارد تصرف کرده اند و کارمندان برشنا شرکت در حال ترمیم پایه‌های برق که توسط مخالفین دولت تخریب شده بود می باشند. نیروهای ویژه پلیس و نیروهای کماندوی ارتش ملی جمع با پلیس ملی و کندک شهرهای بغلان عملنده عملیات سم داشتند و تانستیم ما امروز ساحه پایه‌ای که تخریب شده بود مکمل کاور شده و عملا شما کار آغاز پایه را می‌بینید که به خاطر تمدید برق کابل دوباره کارمندای برشنا جمع رئیس برشنا عملا در ساحه حضور دارند. و افزود نیروهای امنیتی با تلاش‌های زیادی توانستند مستحکم‌ترین سنگرهای دشمن را بشکنند و همین نیروها تصمیم دارند تا از هر راه ممکن ساحه را امن و زمینه را برای ترمیم پایه‌های برق فراهم نمایند. در همین حال انجینیر غلام حسین حیدر رئیس برشناغوری ولایت بغلان میگوید اگر کار به همین منوال به پیش برود ممکن تا یک روز دیگر برق به کابل واصل گردد. به این شرایط اگر ادامه پیدا کنه تغییر نکنه به 24 ساعت میتونه که شهرنده کابل به خصوص از طرف شو برق بگیره. قسمتی که ما شما هستیم فعلا در این قسمت خوین ما همگی حضور داره تهدید نیست، اما دو پایه پیشتر از این او ساهم که مثل همی جواره آرام شد در اوجه ما مشکل نداریم. این یک دو پایه بعدتر که لاین قطع شده ما باید بچهای ما در ارتفاع بالا شوه این لاین وصل بکنه. و اما چرا عملیات در دند غوری و دند شهاب الدین ولایت بغلان و ترمیم پایه‌های تخریب شده برق در این ولایت به درازا کشید؟ جنرال غلام فاروق احمدی افسر از اردوی ملی موظف در جنگ بغلان یکی از دلایل آن را حفاظت از مردمان ملکی گیرمانده در ساحات جنگی می‌داند و میگوید ما کوشش کردیم که اول تلفات ملکی نداشته باشیم. یگانه چیزی که عملیات ما را کم و کندی مواجه ساخت یک وضعیت جوی بود که شما آگاهی دارید و دیگه استفاده طالب از خانه‌های ملکی و سفر تا خود طالب. ما کوشش کردیم که تلفات ملکی کم شود. در همین حال باشنده های محل در دند شهاب الدین ولایت بغلان با ستایش از رفتار نیروهای امنیتی با مردمان ملکی میگوید زه د پولیسو نه خوشاله یم. پولیس راغله ما په کور نه وتل د ما غوايي ودل ته شپې په خاله ورته چولې سبای وبو ورکړي سبای به دې غنم کې خوسه و دغه اردو ته خوشاله یم قطعی ضربتی نفر سره راولېږي د خپل مال مې دی جای وې بومې ته. جنگ در دند غوری و دند شهاب الدین ولایت بغلان از حدود یک ماه بدین سو جریان دارد و با آنکه تا حال خونهای زیادی از طرفهای درگیر ریخته و مردمان ملکی نیز آسیبهای فراوانی دیدند جنگ پایان نیافته و هنوز دارد به گونه روزافزون قربانی میگیرد. بشیر احمد غزالی، رادیوی آزادی، ولایت بغلان.